نیازهای اولیه و بهبود کیفیت زندگی شما را فراهم می‌کند. پول منابعی را برای تامین نیازهای اولیه شما و خانواده شما مانند غذا، سرپناه، پوشاک و محصولات بهداشتی فراهم می‌کند که کیفیت زندگی را بهبود می‌بخشد. به شما امکان می‌دهد کالاها و خدماتی را خریداری کنید که در غیر این صورت به آنها دسترسی نداشتید. می‌توان به جای محصولات ارزان قیمت مملو از سموم یا غذاهای بسته‌بندی شده یا کنسرو شده که مملو از مواد نگهدارنده ناسالم هستند، محصولات با کیفیت و عاری از سموم خریداری کرد. دسترسی به چیزهایی مانند غذا، سرپناه، آب آشامیدنی، مراقبت‌های بهداشتی و آموزش مستلزم پول است. داشتن منابع مالی می‌تواند امنیت و ثبات مالی را برای شما فراهم کند که به خانواده شما کمک می‌کند زندگی بدون استرس بیشتری داشته باشند. بنابراین بیماری قلبی یا سایر مسائل پزشکی را کاهش می‌دهد. همه می‌خواهند بتوانند از خانواده خود مراقبت کنند و آینده‌ای شاد و سالم برای آنها فراهم کنند. فیلم جان کیو یک فیلم بی‌ارزش با درس‌های زندگی است که به شما نشان می‌دهد بدون پول زندگی شما برای همیشه تغییر می‌کند. حل مسائل پزشکی بدون توانایی مالی برای پرداخت هزینه‌های مراقبت‌های بهداشتی و درمان دشوارتر است. در این فیلم خانواده مجبور به فروش خانه خود برای پرداخت هزینه خدمات پزشکی می‌شوند. این فقط یک نمونه از این است که چگونه نیازهای اساسی مانند مراقبت‌های پزشکی نیاز به پول دارند. فقدان پول از نظر آماری بر مدت زمان زندگی شما تأثیر می‌گذارد. از نظر آماری، فقدان پول می‌تواند بر طول عمر شما تأثیر بگذارد، زیرا ارتباط قوی بین وضعیت اجتماعی اقتصادی و امید به زندگی وجود دارد. مطالعات به طور مداوم نشان داده است افرادی که در فقر زندگی می‌کنند نسبت به افرادی که دسترسی بیشتری به کالاها، منابع و پول دارند، امید به زندگی کوتاه‌تری دارند. بسیاری از عوامل منجر به این همبستگی می‌شوند که عبارتند از دسترسی به مراقبت‌های بهداشتی کافی، غذای سالم یا شرایط زندگی ایمن. افزایش خطر درگیر شدن در رفتارهای پرخطر مانند سیگار کشیدن، سوء مصرف مواد یا رژیم غذایی نامناسب که می‌تواند مشکلات سلامتی را بیشتر افزایش دهد. در حالی که پول تنها عاملی نیست که امید به زندگی را تحت تأثیر قرار می‌دهد، عامل مهمی است. زندگی در فقر چالش‌ها، خطرات، استرس‌ها و دسترسی به کالاها و خدمات را افزایش می‌دهد که بر سلامت و طول عمر آنها تأثیر می‌گذارد. شکل 2. thestrive.com. کاهش فرصت‌های آموزشی. نداشتن معلمان، مربیان و امکانات مورد نیاز برای برتری می‌تواند زندگی شما را برای همیشه تحت تأثیر قرار دهد. ممکن است متوجه شوید که به دلیل شبکه افراد یا منابع اطرافتان، رسیدن به موفقیت بسیار بیشتر طول می‌کشد. با منابع و یک شبکه اجتماعی گسترده از پشتیبانی برخوردار هستید تا شما را در زندگی با سرعتی بسیار سریعتر به جلو سوق دهد. همیشه میگویم از بهترینها درس بگیر. از کارشناسان بیاموزید اگر نتیجه می‌خواهید، از کسانی که قبلا نتایجی را که شما به دنبال آن هستید یاد بگیرید. احاطه کردن خود با افراد موفق با کالیبر بالا، توانایی شما را برای دستیابی به موفقیت‌های مشابه سرعت می‌بخشد. بدون پول فقرای ما نمی‌توانند از عهده معلمان، مربیان و امکانات با کیفیت برآیند. این به این دلیل است که کارشناسان به نرخ‌های ساعتی بالایی نیاز دارند که قابل پرداخت نیست. تسهیلات هزینه‌های زیادی برای تعمیر و نگهداری دارند که برای دسترسی به آنها نیاز به هزینه‌های بالایی دارد. کیفیت و سطح تجربه متخصصان خدمات در زندگی شما بر نتایج به دست آمده تأثیر می‌گذارد.
دسترسی به تجهیزات و امکانات بر نتایج تأثیر می‌گذارد. بدون مدرسه‌ای با کیفیت که شما را به چالش می‌کشد تا در سطوح بالا کار کنید. شما نمی‌توانید انتظار داشته باشید که در این سطح بالا یاد بگیرید. نداشتن پول روی تحصیلات شما تأثیر می‌گذارد. وضعیت اجتماعی اقتصادی بر پتانسیل پذیرش شما در دانشگاه تأثیر می‌گذارد. فقران نه تنها برای ورود به کالج‌های برتر، بلکه در این کالج‌ها پس از قبولی نیز در مضیقه قرار دارند. بدون تحصیلات دبیرستانی با کیفیت، دستیابی به موفقیت‌های دانشگاهی دشوارتر است. به عنوان مثال، دوران کودکی من شامل مشکلات مالی بود. ما در یم که دوش گرفتیم برق و آب گرم را از دست دادیم و خانه خانوادگیمان را به بانکی با وامه بالونی و سیستم فاسد حرفه‌ای که کارشان ایجاد دروغ‌هایی بود که هیچ کس اینجا زندگی نمی‌کند را از دست دادیم. بنابراین دیگر هیچ کس اجازه ندارد اینجا زندگی کند. زمانی که ما همیشه او را زندگی می‌کنیم. بله، به نوعی ما را از خانه خود بیرون کردند. مطمئن نیستم که این وضعیت چگونه ممکن بود. امروز خانه خانواده یک زمین خالی است و یک تهدید برای جامعه است که تقریباً یک دهه است که هیچ کاری برای کسی انجام نداده است. امروز فقط یک قطعه زمین خالی است. شکل 5 خانه دوران کودکی من رفته است. حتی پیاده رو جدید ما هم فرسوده است. این شرایط سبک زندگی و مشکلات مالی به سادگی منجر به معایب شد. همیشه مجبور بودم سخت‌تر کار کنم، ساعتهای بیشتری کار کنم و تلاش بیشتری نسبت به دیگران انجام دهم تا در کاری که انجام می‌دهم به برتری برسم. برخی می‌گویند بهتر است در یک زندگی سخت زندگی کنید. زندگی شما را جالب می‌کند. من میگویم وقتی در سختی زندگی میکنید شما رویای زندگی در هر موقعیت دیگری را دارید. من ترجیح میدهم سختی ها را تجربه نکنم. بدبختی بد است. زندگی در مورد چالش نیست. باید در مورد موفقیت ها باشد. در مورد رشد، در مورد اینکه چگونه به دنیای اطرافتان کمک میکنید جای بهتری باشد. خانواده کم درآمد. دسترسی به منابعی مانند کتاب‌های درسی، رایانه، تلفن، آیپد، تبلت، کابل یا اینترنت بر فرصت‌های آموزشی و پتانسیل تحصیلی برای موفقیت تأثیر می‌گذارد. با منابع محدود، دانش آموزان کم درآمد در خطر ترک تحصیل، پیشرفت تحصیلی پایین‌تر و تلاش برای دسترسی به آموزش عالی یا مشاغل با درآمد مناسب در آینده هستند. به همین دلیل است که برنامه‌ها و ابتکارات با هدف بهبود فرصت‌های آموزشی برای دانش آموزان کم درآمد مهم است. آنها معایب را کاهش می‌دهند و فرصت‌ها و حمایت‌هایی را برای افرادی فراهم می‌کنند که در صورت حمایت صحیح هم شایسته و هم قادر به برتری هستند. کاهش دسترسی به مربیان ورزشی، امکانات، تمرینات ورزشی و فرصت‌های تناسب اندام. نداشتن پول بر توانایی شما برای شرکت و توانایی شما برای برتری در فعالیت‌های ورزشی یا تناسب اندام تأثیر می‌گذارد. به خصوص به این دلیل که تجهیزات گران قیمت، عضویت در سالن ورزشی، هزینه مسابقات، هزینه لیگ، هزینه‌های آموزش تناسب اندام و هزینه‌های کادر مربیگری برای افراد فقیر و در شرایط سخت مالی قابل تحمل نیست. به عنوان مثال، شرکت در فوتبال به کفش ورزشی، لباس، توپ و سایر وسایل فقط برای شرکت در مسابقات نیاز دارد. یک رقصنده برای اجرای کلاس‌ها در مرکز یا مدرسه رقص محلی باید هزینه‌های زیادی بپردازد. فعالیت‌های تناسب اندام مانند وزنه برداری یا تمرینات قلبی نیاز به دسترسی به باشگاه یا مراکز تناسب اندام دارند که گران هستند و حتی ممکن است در جوامع محروم وجود نداشته باشند.
تأسیسات نیاز به تعمیر و نگهداری دارند. دلیلی وجود دارد که جوامع محروم هستند. دولت محلی نمی‌تواند هزینه‌های مربوط به سازه‌های تعمیر و نگهداری یا ساخت تأسیسات ساختمانی جدید را حفظ کند. برخی ممکن است این مثال را دوست نداشته باشند، اما نیوآورلیان ایالات متحده آمریکا سالها برای حفظ مناطق شهری تلاش کرده است. پول برای کاهش افزایش سطح آب دریاها به دلیل تغییرات آب و هوایی مصرف می شود، در حالی که جنایت و فقر به طور فراگیر در مناطق گردشگری مرتفع ساختمان‌های تاریخی زیبا که روز به روز در حال تخریب هستند گسترش می یابد. بسیاری از مردم در اینجا با درآمد کم، بیکاری و هزینه‌های بالا دست و پنجه نرم می کنند. دولت‌های محلی نیز به همان اندازه غرق شده‌اند و قادر به حمایت از مردم بدون بودجه ملی فدرال نیستند. این مفهوم دنیای دیگری را به همراه دارد. آیا نیوآورلیان باید جابجا شود؟ مانند پایتخت مانیل آیا باید نقل مکان کنیم و همه را یک علت گمشده بدانیم؟ چگونه این مسائل را که به طور سیستماتیک فقط بر مردم تأثیر نمی‌گذارند رفع کنیم، بلکه بر شهرها و ملت نیز تأثیر می‌گذارد؟ برای اطلاعات بیشتر موارد زیر را در یوتیوب یا nebula.com تماشا کنید. منابع: داستان زندگی واقعی چرا جغرافیای نیوآورلیان بد است در بدترین شهر آمریکا؟ داستان زندگی واقعی چرا این جزیره کوچک جمعیت بیشتری از روسیه دارد؟ یکی این است که چگونه مقامات دولتی فیلیپی قصد دارند پایتخت کشورهای خود را به دلیل فقر نامتناسب که مبارزه با آن بر اساس هزینه‌های بلایای طبیعی در موقعیت جغرافیایی آنها دشوار است جابجا کنند. مسائل مربوط به افزایش سطح دریا و تغییرات آب و هوایی برای هر دو شهر است. همانطور که می‌بینید دسترسی شهری و ساختارهایی که به خوبی نگهداری می‌شوند می‌توانند به موفقیت در طول زندگی روزمره شما کمک کنند. به خصوص موفقیت‌های ورزشی وقتی پارک‌های شهری امن و تمیز، مناطق تناسب اندام، راه‌های پیاده‌روی و پارک‌های ملی با فرصت‌های پیاده‌گردی داشته باشیم، تناسب اندام آسان‌تر است. کاهش دسترسی به فرصت‌های هنرهای خلاق. بدون پول، دستیابی به معلمان، مربیان و دسترسی به امکاناتی برای فعالیت‌های هنری خلاقانه که شامل رقص، بازیگری، هنر، موسیقی، عکاسی و تولید فیلم است، دشوار خواهد بود. دوباره زمانی که شما توسط متخصصانی احاطه شده اید که در هنر، رقص و موسیقی سرآمد هستند، شما طبیعتاً ترفندهای برتری در این زمینه‌ها را نیز خواهید دانست. برای دنبال کردن موسیقی به یک ساز، معلم و آموزش موسیقی نیاز است که می‌تواند گران باشد. برای برتری در هنر، نیاز به لوازم هنری، کلاس‌های هنری و دسترسی به فضای کاری مناسب است. برای رقصیدن، فرد به آموزش رقص، لباس، رژیم غذایی مغزی، تجهیزات تناسب اندام، کفش و سایر هزینه‌ها نیاز دارد. کسی که از نظر مالی مشکل دارد مشارکت و برتری در علایق هنری خود را دشوار خواهد یافت. به همین دلیل است که ما به برنامه‌ها و ابتکارات بیشتری نیاز داریم که با هدف افزایش دسترسی به هنر برای افراد محروم یا در فقر زندگی می‌کنند. افراد و خانواده‌های کم درآمد باید بیشتر مورد حمایت قرار گیرند، زیرا با توجه به حمایت‌های مناسب، شایسته و توانایی برتری هستند. کاهش دسترسی به مربیان ورزشی، امکانات، تمرینات ورزشی و فرصت‌های تناسب اندام. نداشتن پول بر توانایی شما برای شرکت و توانایی شما برای برتری در فعالیت‌های ورزشی یا تناسب اندام تأثیر می‌گذارد.
به خصوص به این دلیل که تجهیزات گران قیمت، عضویت در سالن ورزشی، هزینه مسابقات، هزینه لیگ، هزینه‌های آموزش تناسب اندام و هزینه‌های کادر مربیگری برای افراد فقیر و در شرایط سخت مالی قابل تحمل نیست. به عنوان مثال، شرکت در فوتبال به کفش ورزشی، لباس، توپ و سایر وسایل فقط برای شرکت در مسابقات نیاز دارد. یک رقصنده برای اجرای کلاس‌ها در مرکز یا مدرسه رقص محلی باید هزینه‌های زیادی بپردازد. فعالیت‌های تناسب اندام مانند وزنه برداری یا تمرینات قلبی نیاز به دسترسی به باشگاه یا مراکز تناسب اندام دارند که گران هستند و حتی ممکن است در جوامع محروم وجود نداشته باشند. تأسیسات نیاز به تعمیر و نگهداری دارند. دلیلی وجود دارد که جوامع محروم هستند. دولت محلی نمی‌تواند هزینه‌های مربوط به سازه‌های تعمیر و نگهداری یا ساخت تأسیسات ساختمانی جدید را حفظ کند. برخی ممکن است این مثال را دوست نداشته باشند، اما نیوآورلیان ایالات متحده آمریکا سالها برای حفظ مناطق شهری تلاش کرده است. پول برای کاهش افزایش سطح آب دریاها به دلیل تغییرات آب و هوایی مصرف می شود، در حالی که جنایت و فقر به طور فراگیر در مناطق گردشگری مرتفع ساختمان‌های تاریخی زیبا که روز به روز در حال تخریب هستند گسترش می یابد. بسیاری از مردم در اینجا با درآمد کم، بیکاری و هزینه‌های بالا دست و پنجه نرم می کنند. دولت‌های محلی نیز به همان اندازه غرق شده‌اند و قادر به حمایت از مردم بدون بودجه ملی فدرال نیستند. این مفهوم دنیای دیگری را به همراه دارد. آیا نیوآورلیان باید جابجا شود؟ مانند پایتخت مانیل آیا باید نقل مکان کنیم و همه را یک علت گم شده بدانیم؟ چگونه این مسائل را که به طور سیستماتیک فقط بر مردم تأثیر نمی‌گذارند رفع کنیم، بلکه بر شهرها و ملت نیز تأثیر می‌گذارد؟ برای اطلاعات بیشتر موارد زیر را در یوتیوب یا nebula.com تماشا کنید. منابع: داستان زندگی واقعی چرا جغرافیای نیوآورلیان بد است در بدترین شهر آمریکا؟ داستان زندگی واقعی چرا این جزیره کوچک جمعیت بیشتری از روسیه دارد؟ یکی این است که چگونه مقامات دولتی فیلیپی قصد دارند پایتخت کشورهای خود را به دلیل فقر نامتناسب که مبارزه با آن بر اساس هزینه‌های بلایای طبیعی در موقعیت جغرافیایی آنها دشوار است جابجا کنند. مسائل مربوط به افزایش سطح دریا و تغییرات آب و هوایی برای هر دو شهر است. همانطور که می‌بینید دسترسی شهری و ساختارهایی که به خوبی نگهداری می‌شوند می‌توانند به موفقیت در طول زندگی روزمره شما کمک کنند. به خصوص موفقیت‌های ورزشی وقتی پارک‌های شهری امن و تمیز، مناطق تناسب اندام، راه‌های پیاده‌روی و پارک‌های ملی با فرصت‌های پیاده‌گردی داشته باشیم، تناسب اندام آسان‌تر است. کاهش دسترسی به فرصت‌های هنرهای خلاق. بدون پول، دستیابی به معلمان، مربیان و دسترسی به امکاناتی برای فعالیت‌های هنری خلاقانه که شامل رقص، بازیگری، هنر، موسیقی، عکاسی و تولید فیلم است، دشوار خواهد بود. دوباره زمانی که شما توسط متخصصانی احاطه شده اید که در هنر، رقص و موسیقی سرآمد هستند، شما طبیعتاً ترفندهای برتری در این زمینه‌ها را نیز خواهید دانست. برای دنبال کردن موسیقی به یک ساز، معلم و آموزش موسیقی نیاز است که می‌تواند گران باشد. برای برتری در هنر، نیاز به لوازم هنری، کلاس‌های هنری و دسترسی به فضای کاری مناسب است. برای رقصیدن، فرد به آموزش رقص، لباس، رژیم غذایی مغزی، تجهیزات تناسب اندام، کفش و سایر هزینه‌ها نیاز دارد.
کسی که از نظر مالی مشکل دارد مشارکت و برتری در علایق هنری خود را دشوار خواهد یافت. به همین دلیل است که ما به برنامه‌ها و ابتکارات بیشتری نیاز داریم که با هدف افزایش دسترسی به هنر برای افراد محروم یا در فقر زندگی می‌کنند. افراد و خانواده‌های کم درآمد باید بیشتر مورد حمایت قرار گیرند، زیرا با توجه به حمایت‌های مناسب، شایسته و توانایی برتری هستند. برخی می‌گویند پول مانعی برای خلاقیت نیست. من استدلال می‌کنم این یک مانع است. ما برتری می‌یابیم و فرصت‌هایی را به دست می‌آوریم، زیرا اعمال ما خود گویای آن هستند. ما می‌توانیم هر آنچه را که می‌خواهیم رویا پردازی کنیم، اما اگر نتوانیم این رویاها را عملی کنیم، چگونه در این فرصت‌های خلاقانه برتری پیدا کنیم؟ بله، ممکن است ما خلاق تلقی شویم. اما اگر ابزار، پول و منابع لازم برای این کار را نداریم، چگونه این خلاقیت را پیاده کنیم؟ خلاقیت عالی است، اما توانایی عملکرد در این زمینه‌های خلاقانه و دست آوردن نتایج قابل اندازه‌گیری موفقیت بسیار مهم است. داشتن ذهن خلاق فقط من را در زندگی به جلو می‌برد. باید بر اساس این خلاقیت عمل کرد، آن را به مرحله عمل رساند، این فعالیت را به طور منظم انجام داد و چیزی تأثیرگذار به جامعه ارائه کرد. اگر پول، معلمان، مربیان و دسترسی به اجرای منظم آنها را نداشته باشند، نمی‌توانند خلاقیت را تمرین کنند و خروجی‌های اجتماعی مفیدی را در زمینه‌های رقص، بازیگری، هنر، موسیقی، عکاسی و تولید فیلم ارائه کنند. به علاوه، چگونه در این زمینه‌ها برتری می‌یابید یا در جامعه تأثیرگذارتر می‌شوید، در حالی که توانایی بازاریابی و توزیع هنرهای خلاق خود را ندارید. خلاقیت شما فقط بدون پول شما را به این نتیجه می‌رساند. کاهش توانایی برای خوب سفر کردن، خیابانی بودن و کسب تجربه جهانی. نداشتن پول می‌تواند بر توانایی شما در سفر، خیابانی بودن و تجربه دنیایی که به شما کمک می‌کند در زندگی برتر باشید، تأثیر بگذارد. من معتقدم هرچه بیشتر انجام می‌دهم و بیشتر تجربه می‌کنم، بیشتر می‌توانم در سختی‌ها، شغل‌ها و زندگی بهتر عمل کنم. به راحتی می‌توان فهمید که چگونه نداشتن پول ممکن است توانایی شما را برای سفر محدود کند. ممکن است بتوانید راه بروید، دوچرخه سواری کنید، رانندگی کنید، سوار قطار شوید یا پرواز کنید. اما چقدر می‌توانید با منابع و پولی که دارید سفر کنید؟ همچنین، آیا می‌توانید تمام خانواده خود را ببرید یا مغروم به صرفه نیست؟ سفر به شما این امکان را می‌دهد که بینش‌هایی در مورد فرهنگ‌ها، فناوری‌ها و زندگی دیگران به دست آورید. این دانش و تجربه فقط به شما در زندگی کمک می‌کند. سفر و تجربه فرهنگ‌های مختلف می‌تواند دیدگاه شما را گسترش دهد و به آنها کمک کند تا مهارت‌هایی مانند سازگاری، ارتباط و حل مسئله را توسعه دهند. دسترسی به تجربیات فرهنگی دنیوی مانند شرکت در کنسرت‌ها، بازدید از موزه‌ها یا شرکت در رویدادهای دیگر بدون پول دشوار است. افرادی که در فقر زندگی می‌کنند به دلیل کمبود منابع، حمل و نقل یا سایر موانع برای سفر یا مواجهه با فرهنگ‌های مختلف تلاش می‌کنند. مردم هنوز هم می‌توانند از طریق سخت کوشی، آموزش و توسعه حرفه‌ای در زندگی برتر باشند. بدون منابع مالی یا دسترسی به فرصت‌های سفر، ممکن است هرگز در معرض مهارت‌ها، تجربه و تخصص خاصی قرار نگیرید که به سفرهای دنیوی نیاز دارد. خیابانی بودن و تجربه‌های دنیوی اغلب مستلزم قرار گرفتن در محیط‌ها و موقعیت‌های مختلف است. ممکن است بگویید هر کسی می‌تواند خیابانی باشد. هرچند منظور من این نیست.
بله، زندگی پر از سختی ممکن است به شما این امکان را بدهد که بهتر بتوانید در موقعیت‌های سخت خود را در خیابان مدیریت کنید. اما آیا می توانید بدانید که چگونه می توانید در کشورهای دیگر به تنهایی سفر کنید و با خیال راحت ترک کنید در شرایطی که شیوه زندگی، زبان، مذهب و سایر عوامل متفاوت است، بگذرید و زنده بمانید؟ آیا می توانید به طور مؤثر از آب برسید؟ آیا مهارت‌های زبانی، تجربه سفر در قطار یا هواپیما یا توانایی رانندگی با وسیله نقلیه در مسافت‌های طولانی محدود خواهید شد؟ بدون پول سفر شما قادر به سفر و به دست آوردن این نوع توانایی خیابانی نیستید. در نهایت چرا داشتن پول بی‌معنی است؟ در حالی که پول یا فقدان آن می‌تواند بر شادی، رضایت یا موفقیت فرد در زندگی تأثیر بگذارد. افراد می توانند روابط ارزشمندی داشته باشند، فعال و خلاق باشند، به طور حرفه‌ای خود را توسعه دهند و بدون در نظر گرفتن پول احساس هدف را حفظ کنند. تمرکز بر پول می تواند باعث استرس و اضطراب شود، به خصوص زمانی که در تلاش هستید یا در تلاش برای جمع آوری ثروت هستید. افرادی که بر پول اولویت دارند یا وسواس فکری می کنند، ممکن است متوجه شوند که نسبت به کسانی که روی سایر زمینه‌های زندگی خود تمرکز می کنند، رضایت کمتری دارند. برخی احساس می کنند کیهان چیزی را فراهم می کند که روی آن تمرکز می کنید، بنابراین روی چیزهای مهمتر از پول تمرکز کنید. پول بی‌معنی است و فقط در صورتی هزینه استرس دارد که روی آن تمرکز کنید و وسواس داشته باشید. شما نمی توانید پول را به قبر ببرید. زیاده روی در آن هیچ سودی برای شما نخواهد داشت. زندگی ممکن است صرفاً داشتن کمی بیشتر از آنچه برای به دست آوردن نیازهای اولیه زندگی ذکر شده در اینجا لازم است باشد. شاید به همین دلیل است که فیلم جان کیو با بازی دنزل واشنگتن بسیار قدرتمند است. این به ما این درک را می دهد که چرا تمام آنچه ما نیاز داریم فقط کمی بیشتر از نیازهای زندگی است. مانند دسترسی به آب آشامیدنی بدون سم، غذا، سرپناه، پوشاک، محصولات بهداشتی، مراقبت‌های بهداشتی، آموزش و غیره. پول فقط یک ابزار بی‌معنی است که برای تبادل کالا و خدمات استفاده می شود. فقط کاغذ و سکه است. ما باید از پول برای بهبود دنیای اطرافتان با آن استفاده کنیم. این یک زندگی نیست. بی قیمت نیست. ما ارزش آن را تعریف می کنیم. اگر به آن ارزش نمی دادیم، مانند املاک، هیچ ارزشی نداشت. پول ارزش یا ارزش یک انسان را به عنوان یک انسان تعریف نمی کند. پول یک مفهوم اجتماعی است که ذاتاً ارزشمند نیست. ارزش آن بر اساس این باور است که می توان آن را با کالا و خدمات مبادله کرد. ارزش آن در سراسر جهان در نوسان است و متفاوت است. پول باعث ایجاد عدم تعادل قدرت می شود که به نابرابری‌های اجتماعی کمک می کند. موفقیت در سراسر جهان از این نابرابری‌ها آسیب می بیند. اما پول محدودیت‌هایی دارد. این همه قدرتمند نیست. نمی تواند در جنگ علیه سرنوشت پیروز شود. نمی تواند برای شما یک صندلی در بهشت بخرد. تنها اعمال خوب و تأثیرگذار بودن در جهت ایجاد تأثیرات مثبت بر جامعه می تواند قدرت واقعی را اعمال کند. قدرت موضعی نیست. تأثیرگذار است. رهبران بزرگ قدرت دارند، نه به خاطر پول، اما به این دلیل که مردم با کمال میل آنها را در نبرد دنبال می کنند. مردم با دقت به هر کلمه گوش می دهند. اعتماد می کنند. آنها احساس قدردانی می کنند.
مهمتر از همه آنها می‌دانند که پیروی از این شخص فقط آنها را به دستیابی به آنچه در زندگی برایشان مهم است نزدیک می‌کند. پول شخصیت، مهارت‌ها، تجربه، پتانسیل موفقیت یا ارزش یک فرد را برای جامعه تعریف نمی‌کند. افراد بدون توجه به ثروتشان در زندگی به موفقیت و رضایت می‌رسند. برخی از موفق‌ترین افراد جهان از ابتدا بدون پول هستند. اگر بتوانید زندگی بدون آن را انتخاب کنید و انسان بهتری باشید. شما نباید شخصیت یک شخص و اینکه چگونه دنیای اطراف خود را به مکانی بهتر تبدیل می‌کند، چیزی است که بیشترین معنا را به زندگی خود و دیگران می‌دهد. پیگیری بی‌پایان پول عواقب منفی دارد. افرادی که پول را بیش از هر چیز دیگری در اولویت قرار می‌دهند، سلامتی، روابط و رفاه کلی خود را در جستجوی ثروت قربانی می‌کنند. همانطور که دالای لاما وقتی از او پرسیده شد که چه چیزی او را در مورد انسانیت بیشتر شگفت زده کرده است، می‌گوید: پاسخ داد: مرد. زیرا او سلامتی خود را فدای کسب درآمد می‌کند. سپس برای بهبود سلامتی خود پول را قربانی می‌کند. و سپس آنقدر نگران آینده است که از حال لذت نمی‌برد. نتیجه این است که او در حال یا آینده زندگی نمی‌کند. او طوری زندگی می‌کند که گویی هرگز نخواهد مرد و سپس می‌میرد که واقعاً زندگی نکرده است. داشتن روابط تأثیرگذار با دیگران و ایجاد یک زندگی مثبت و تأثیرگذار بر زندگی دیگران چیزی است که در زندگی ما معنا ایجاد می‌کند. مهم این نیست که چه چیزی داریم، چه می‌پوشیم یا به کجا سفر می‌کنیم. فرودو نیز مانند گندالف و فرودو توضیح می‌دهند که ای کاش در زمان من این اتفاق نمی‌افتاد. گندالف گفت: من هم همینطور و همه کسانی که چنین مواقعی را می‌بینند. ولی آنها حق تصمیم در این مورد را ندارد. تنها چیزی که باید تصمیم بگیریم این است که با زمانی که به ما داده شده چه کنیم. جدوت ردوت رتاکی in the fellowship of the ring. توضیح می‌دهم این ما نیست که تصمیم بگیریم در چه شرایطی قرار بگیریم. این فقط به ما بستگی دارد که با زمانی که به ما داده شده چه کنیم. من میگویم پول بی‌معنی است. در عوض زندگی درباره کاری است که ما با زمانی که به ما داده شده انجام می‌دهیم. توضیح می‌دهم این ما نیست که تصمیم بگیریم در چه شرایطی قرار بگیریم. این فقط به ما بستگی دارد که با زمانی که به ما داده شده چه کنیم. من میگویم پول بی‌معنی است. در عوض زندگی درباره کاری است که ما با زمانی که به ما داده شده انجام می‌دهیم. حتما مشترک شوید و روی عکس کلیک کنید تا ویدیوهای بیشتری را که فقط برای شما در آلبوم‌های داده شده ساخته شده است تماشا کنید.